سلام، سامسونگ گلکسی تب A11 اینچی ورژن 2019 همراه من باشید. من حسامم امروز با یه آنباکسینگ دیگه همراه شما. توی این ویدیو میپردازیم به تب A از برند سامسونگ به دست ما رسیده. جعبه گشایش میکنیم ببینیم که داخل جعبهش چی وجود داره و به درد چه کسایی میخوره. من این تبلت رو از سایت دیجیکالا تهیه کردم. ورژن LTE و وای فای داره. این نسخه LTE شه. توی 3 تا رنگ عرضه میشه: طلایی، نقره‌ای و مشکی. هر کدوم دوست داشتید بنا به سلیقتون میتونید انتخاب بکنید. مشخصاتش رو خیلی سریع بهتون میگم که بریم جلو. یه CPU 4 هسته‌ای داره، اگزینوس 7904، 430 گرم وزنشه. پردازنده گرافیکیش مالی G71 MP2، 2 گیگ رم داره و 32 گیگ حافظه داخلیش که به واسطه مموری میکرو SD میتونید اون رو تا 512 گیگ افزایش بدید. باتری که توش تعبیه شده یه باتری 6150 میلی آمپریه که خب به گفته خود سامسونگ تا 13 ساعت همراه شما خواهد بود. بریم بسته رو باز کنیم ببینیم که محتویات جعبه چیه. کارت گارانتی پیکسل که بهتون گفتم و خود تبلت میذاریمش کنار فعلا. ببینیم که داخل جعبه چی وجود داره. برچسب و سریال نامبرها، کابل تایپ C به USB معمولی که خب تایپ A هم بهش میگن و البته شارژری که همراه با این تبلت عرضه شده. یه شارژر 8 واتی دقیق‌تر بخوام بهتون بگم 7.8 وات و البته دفترچه هایی که توی این باکس قرار داده شده و سوزنی که برای تغییر سیم کارت و مموری میکرو SD سامسونگ برای این تبلت در نظر گرفته. جعبه رو میذارم کنار و برمیگردیم به خود تبلت. چه وزن کمی هم داره، یعنی به نظر میرسه که وزنش کمه. پوشش رو با هم باز میکنیم و میرسیم به خود تبلت. واقعا وزنش کمه و میبینید که با یه دست میتونید تبلت رو بگیرید. ساختش هم به نظر ساخت خوبیه. جنس پشتش از آلومینیومه و این قسمت بالایی که دوربین توش قرار داده شده یه نوار پلاستیکی. بالا جک 3.5 میلیمتری رو داریم به همراه میکروفون. سمت راست پاور باتن رو داریم و یه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و خشابی که برای سیم کارت و مموری میکرو SD در نظر گرفته شده. پایین USB تایپ C رو داریم به همراه 2 تا بلندگو که از دالبی اتموس هم پشتیبانی میکنن و البته سمت چپ تبلت که صاف و ساده است، هیچی نداریم. اوکی، تبلت رو روشن میکنیم تا ببینیم که با چه دیوایسی طرفیم. نگاه کنید، نهمین نسخه از سیستم عامل اندروید روی این دستگاه نصب شده، اندروید پای، که خب قابلیت ارتقا داره به 10مین نسخه. رابط کاربریش وان یو آی، اونم میتونه به وان یو آی 2 آپگرید بشه و از بابت صفحه نمایش اگر بخوام رزولوشنش رو بهتون بگم 1920 در 1200 و 224 پی پی آی هم تراکم پیکسلیشه و فکر میکنم برای این سایز صفحه نمایش مناسبه. خب میرسیم به صفحه نمایش این تبلت. باید بهتون بگم که رنگا توش خوبن و شفافیت بالایی داره. من اینجا یه تب استری دارم که صفحه نمایشی سوپر امولد و اگر بخوام این دوتا رو خیلی سریع با هم مقایسه بکنم باید بهتون بگم که یه مقدار رنگا توی تب استری اغنای بیشتری دارن و شفافترن، اما خب باز هم همون بحث هزینه و فکر میکنم توی این رنج قیمتی واقعا صفحه نمایشش راضی کننده است. خب از بابت عملکرد اگر بخوام بهتون بگم عملکرد خوبی داره. توی بنچمارک‌های مختلف نمره یا اسکور بالایی گرفته و انیمیشن‌های خود اندروید خیلی روون توش اجرا میشن. مولتی تاسکینگ رو هم میتونید داشته باشید. من برای نمونه اپلیکیشن دیجیکالا و آپارات رو همزمان باز میکنم. میبینید که خیلی روون این دو تا اپلیکیشن بدون لگ اجرا میشن. گیمینگ رو هم میتونید تجربه بکنید روی این دستگاه. کال آف دیوتی رو برای مثال من نصب کردم روی ستینگ میدیوم، خیلی راحت میتونید بازی بکنید روی این تبلت. تماشای ویدیو هم روی این تبلت واقعا تجربه جذابیه. من یه فیلم رو اینجا پلی میکنم
صفحه نمایش خوبی داره. و از بابت حجم صدا هم که میبینید صداش خیلی بلنده، مخصوصا اگر اون فیچر دالبی اتموس رو روشن بکنید دیگه کاملا رضایت بخش حجم صدا. یکی از مواردی که این تبلت رو به شدت جذاب میکنه تجربه مطالعه و خوندن کتاب. من اپلیکیشن فیدیبو رو نصب کردم. باید بهتون بگم به خاطر فرمی که این تبلت داره توی یه دست جا میشه، صفحه نمایشش واقعا تجربه لذت بخشی خوندن کتاب. میتونید از کتابایی که توی این اپلیکیشن استفاده بکنید، مطالعه بکنید. برای کسایی که علاقه‌مندن به مطالعه من حتما توصیه میکنم که یه نگاهی به این تبلت طبعه 10.1 اینچی از برند سامسونگ بندازن. میپردازیم به دوربینایی که سامسونگ برای این تبلت در نظر گرفته. یه دوربین 8 مگاپیکسلی با f2 پشتشه و یه دوربین 5 مگاپیکسلی با f2.2 به عنوان دوربین سلفی. تستش میکنیم ببینیم که این دوربین به کمک این بیلد مکانیکی که اینجا داریم چه عملکردی داره. من یه عکس میندازم، عکاسی با تبلتم به نوع خودش داستانیه. و خب بریم ببینیم که چه نتیجه‌ای داره. عکسمون خوبه، نسبتاً شارپنس خوبی داره و فکر میکنم اگر توی نور خوب عکاسی بکنید عکس ها رضایت بخش باشه. کاربردهای زیادی داره این تبلت و این بستگی به شما داره که به انجام دادن کاراتون چه وسیله‌ای رو انتخاب میکنید. مثلا میتونید با یه مقدار هزینه بیشتر برید سری S از همین برند رو تهیه بکنید، مثل گلکسی تب S5e یا S6 که برای آرتیست‌ها و کسایی که کار گرافیکی میکنن واقعا گزینه مناسبی، اما خب از اون طرف هزینه‌شون بالاتره. میتونید با هزینه پایین‌تر ورژن 8 اینچی همین تبلت رو خریداری بکنید که هم وای فای و هم LTE داره. از طرفی میتونید توی برند دیگه مثل هواوی دنبال تبلت مورد نظرتون بگردید. من مدیاپد T3 رو پیشنهاد میکنم که این تبلت 10 اینچیه و فکر میکنم که گزینه مناسبی باشه. در کل به نظرم این تبلت ارزش خرید بالایی داره، تا حد قابل قبولی نیازهای کاربر معمولی رو برآورده میکنه. اگر یکی از این دوتا اسپیکر بالا می بود خیلی بهتر میشد. دقت کنید که این تبلت سنسور اثر انگشت نداره. همین دوتا اسپیکر حجم صدای خیلی خوبی دارن، صفحه نمایش خوبی داره و البته باتری که سامسونگ توش قرار داده یه باتری با حجم بالاست، بنابراین همراهیتون میکنه در طول روز. دیزاین خوبی هم داره، توی دست جا میشه، وزنش وزن واقعا قابل قبولیه. از طرفی بهتون گفتم گیمینگ رو هم میتونید روی این تبلت خیلی روون و راحت تجربه بکنید. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کنه در تصمیم گیری که خواهید داشت. ممنونم از همراهیتون، نظراتی که با هم به اشتراک میذارید. مطمئن باشید که همین موضوع کمک میکنه که هفته‌های آینده ویدیوهایی با کیفیت بالاتر و البته محتوای بهتر رو تولید بکنم. مرسی.